حضرت زبیر زنی داشت، همه شما شاید این قصه را شنیده باشین، به نام ام سلیم بود. ام سلیم مادر انس، بسیار زن دیندار بود، بسیار. وقتی که خبر موت شوهر ام سلیم را ابو طلحه شنید، ابو طلحه وقتی که شنید بسیار خرسند شد که شوهر ام سلیم از دنیا گذشت. به خاطر چی خرسند شد؟ به خاطر که ام سلیم بسیار زن آلفته و بسیار زن زیبا و بسیار زن دیندار بود. و ابو طلحه که یکی از مردهای خیلی با دولت بود، در حال گفت من الحال خواستگاری می روم و یقین می دانم که من دولت زیاد دارم، ام سلیم این پیشنهاد مرا رد نمی کند. لیکن وقتی که به خاندان ام سلیم در آمد و ام سلیم از او پرسید باعث چی خانه من مهمان شدی؟ گفت میخواهم تو را در نکاح خود درآورم. گفت تو نمیدانی که نکاح مسلمان با کافر درست نمی شود؟ اون زمان ابو طلحه ایمان نآورده بود. ابو طلحه میگوید فکر کردم که شاید که پول میخواهد، مال میخواهد. گفتم من از زرد و سفید بسیار دارم، یعنی مقصد از زرد و سفید طلا و نقره زیاد دارم. ام سلیم گفت که من برای طلای تو و برای نقره تو هیچ حاجتی ندارم، لیکن فقط پیشنهاد دارم که در بدل مهری که برای من نصیب میگردانی اسلام بیار، همینش برای من کفایت میکند، برای من مهر ندی. وقتی که ابو طلحه دید که هیچ علاج ندارد، اسلام آورد. گو با دست کی اسلام یارم؟ گو با دست خود من. بگو لا اله الا الله محمد رسول الله. ابو طلحه وقتی میگوید این کلمه را عرضه کردم و با این ام سلیم گویم که خانداری میکردیم، یک جای حیات به سر میبردیم، از او فرزند تولد شد به نام ابو عمیر. ببین بسیار دوست رویک بود. بگوید حتی حبیب خدا با این طفل در کتاب میگوید که حتی بازی هم میکرد. بار همین طفل، من قصه را کوتاه میگویم، همین طفل وقتی از دنیا گذشت، ابو طلحه که آدم روزدار بود، ام سلیم تا بگاه آمدن شوهر همین کودک چیکار کرد؟ میگوید شست و کفن کرد، در خانه دیگر برده گذاشت. وقتی که ابو طلحه آمد از فرزند پرسید، گفت کمی بیتاب است. گفت کمی بیتاب است، لیکن الحال خیلی حالتش خوب شدگیست. گفت در سرخانه پرتاب میگوید ابو طلحه را از آب و آن چیزی که در خانه داشت همشه آماده کرد، برای او تیار کرد. وقتی خوراک خوردن، شب میگوید همین ام سلیم با همین ابو طلحه باز خانه‌داری کرد. از قسم سحر گفت ای ابو طلحه، گفت اگر یک شخص در نزد ما تو یک چیز را عاریت آمده گذارد، آیا همون چیزی همون پس گرداندن به ما و شما ضرور است؟ پس گفت بله البته، آن چیزی که از دیگر نفر است از حق ما و شما نیست. گفت یقین دان که همون ابو عمیر امشب جان به حق تسلیم کرده بود. حضرت ابو طلحه در حیرت ماندند، آخر چرا مرا خبر نکردی؟ اینقدر ناز و ضیافتی که بهر من کردی، با همراهی من باز خانه‌داری کردی. ام سلیم در جواب گفتند تو روزدار بودی، اگر من این خبر مصیبت به تو میرسانیدم، هر آینه تو از این آب نان نمیخوردی، شاید که در وجود تو یگان خستگی و درماندی پیدا میشد. وقتی که میگوید ابو طلحه این گویم قصه را نزد حبیب خدا گفت، حبیب خدا دست برداشت و گفت خدا در این شبی که شما خانه‌داری کردین خدا فیض نصیب کند. گفته دعا کردن. صحابه هایی که بعد حبیب خدا ابو طلحه را دیدن، میگوید از این زن 10 فرزند تولد شد که همگی حافظ قرآن بودند. به خاطر چی؟ به خاطر که این زنها خدمت در شوهر میکردند. و الا اگر از خدمت امروز گویم زنهایی که دور هستند، شوهرها از اونا ناراضی هستند، یقین دانند که باور کنین عاقبت خوب ندارند. اونا حتی اگر گویم کدام انسانی که اونا را جنازه شخواند، جنازه میخواندگی اونها را جنت نمیبرد. دلارام باشد زنی نیکخواه، ولیکن از زنی بد خدایا پناه. امروز زنای حسالی در ما شکایت آمده است در اینجا که در باب حتی گویم یک برادر از ما سوال کرده است که اگر در نکاح ریش نداشته باشی آیا نکاح درست می شود یا نمی شود؟
مایلش این مسئله اونقدر مسئله گویم که ریش در نکاح اونقدر مسئله مهم نیست، لیکن امروز چندین برادرها را که مثال